جنگ بلاگرهای تاجیک. روزهای آخر میبینیم که بعضی بلاگرهای تاجیک جنگ ویدیویی را سر کرده اند. از پس اکران همدیگر را تحقیر و توهین و شرمنده می کنند که در شأن یک شخص مسلمان، خصوصا یک دعوتگر و نصیحتگر ریشدار نمی زیبد. خیلی کار زشت و بدی است. بعضی آنها در سن و سال پدرکلان هم هستند که از پس اکران با جوانان سر و پنجه دارند. بعضی آنها با مقصد حرامخورها را آشکار کردن زیاد لعنت می گوید. در نوارهایشان چنان بر ضد همدیگر دندان نشان می دهند که گویا با دشمن خدا و اسلام جنگ دارند. حتی بعضی آنها رسم مخالفش را در برابر همان کافری بدبخت که قرآن را سوزاند قرار داده آتش می زند. یعنی یک مسلمان را در برابر یک دشمن خدا و قرآن قرار داده لعین و بدبخت و دیگر کلمات تحقیرآمیز می گوید. متاسفانه مردم آنها را همچون ملا و نصیحتگر می شناسند. واقعا شما با این کارتان کسی را اصلاح کرده نمی توانید، البته اگر قصد اصلاح داشته باشید. نام آنها را نمی گیرم، شما آنها را خوب می شناسید. با فکر بنده کاری که اینها می کنند فتنه و از گناهان کبیره است. مگر دعوت و نصیحت با تحقیر و توهین جایز است؟ مگر مسلمان را لعین یعنی لعنتی گفتن جایز است؟ مگر این را نمی دانید که طبق حدیث های جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم اگر کسی را لعنت گفتی و اون مستحق لعنت نباشد لعنت بر سر خودت می گردد؟ مگر جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم مردم را با تحقیر و توهین و لعین گفتن اصلاح می کردند؟ آیا میدونید وقتی در آبروی کسی چنگ زدی شرمنده و رسوا می شوی؟ این وعده پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم است. برادران عزیز، به خاطر الله بس کنید، در آبروی همدیگر چنگ نزنید که قسم به ذات الله شرمنده و رسوا می شوید. هر یکی از شما خود را بهتر و برحق می دانید، اما یک سخن جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم در بین شما قضاوت می کند. در روایت مسلم آمده است که جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرمایند بحسب امرئ من الشر ان یحقر اخاه المسلم. برای شریر و بدکار بودن یک انسان همین قدر کافی است که برادر مسلمانش را تحقیر کند. و شما یک برادر مسلمانتان را در پوبلیکا در محضر عام تحقیر و توهین می کنید. کل المسلم علی المسلم حرام دمه و ماله و عرضه. خون و مال و آبروی هر یک مسلمان بر مسلمان دیگر حرام است، اما شما در پوبلیکا با آبروی همدیگر چنگ میزنید و همدیگر را شرمنده و رسوا می کنید. پس بلاگرهایی که امروزها با همدیگر خصومت دارید، شما هم در آبروی همدیگر چنگ میزنید و یکدیگر را شرمنده و رسوا میکنید و هم تحقیر و توهین میکنید. پس شما انسانهای شریر و بدکاری هستید. این سخن من نیست، سخن آن پیامبری است که شما به آن ایمان دارید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.